وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود از خوبی‌های مسلمانی فرد است ترک کردن آنچه را که نه مورد توجه اوست، نه به او ربط دارد و نه وابسته به کارش است.